همراهان خوبم سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس تراپیست و زوج درمانگر. به کمک ویدیوهای آموزشی که میسازم من به شما کمک میکنم که زندگی جنسی و عاطفی بهتر و لذت بخشتری داشته باشید. لطفا اگر از یوتیوب ما رو فالو میکنید سابسکرایب کنید و این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید. در ادامه مبحث اولین رابطه جنسی میخوام از سوالات دیگه از شما پاسخ بدم. اینکه سوال احتمالی دیگه که وجود داره این که آیا ارگاسم تجربه میشه یا خیر. ببینید، وقتی که شما میخواید با شریک جنسیتون برای اولین بار میخواید رابطه جنسی برقرار کنید، نباید این تصور رو داشته باشید که مثل فیلم ها یه چیز خیلی خاص و یا جادویی طراحی شده باشه. باید بدونید که ممکنه اولین بار برای شما اونقدر با لطافت، نرم و یا عالی نباشه که برای بسیاری از افراد این ممکنه خیلی غیر ماهر و غیر لطیف باشه، یعنی لطافتش پایین تر باشه. به این دلیله که هر دو شما ممکنه دچار اضطراب باشید و در این موقعیت ارگاسم ممکنه که تجربه نشه. باید بدونید که سکس به خودی خودش لذت بخش هستش، پس سعی کنید برای اولین بار به دنبال ارگاسم نباشید. سوال بعدی که وجود داره اینه که آیا در اولین سکس امکان بارداری وجود داره یا خیر؟ باید بگم که بله. متاسفانه یه افسانه‌ای توی بعضی از مناطق یا شاید توی بعضی از کشورها وجود داره که توی اولین رابطه جنسی ممکنه که بارداری صورت نگیره. این یک اشتباهه. از زمانی که عادت ماهانه خانم‌ها شروع میشه و اگر در زمانی که تخمک گذاری هستش شما رابطه جنسی داشته باشید، امکان اینکه باردار بشید هست. بارداری میتونه در هر زمانی که مایع منی یا حتی پیشاب وارد واژن بشه صورت بگیره، حتی اگر مقداری از سطح مثلا مایع منی روی انگشت باشه و در ناحیه واژن به واژن فرو بشه، امکان بارداری وجود داره. همینطور اگر در واقع انزال در اطراف واژن قرار بگیره، باز هم امکان این که وارد واژن بشه و بارداری صورت بگیره هستش. پس اگر آمادگی بچه دار شدن ندارید، اگر آمادگی بارداری ندارید، بهتره که حتما از وسایل پیشگیری مثل کاندوم استفاده کنید. پس سکس محافظت شده داشته باشید. اگر میخواید که تو برای اولین بار رابطه جنسی داشته باشید، باید اطلاعات کافی از راه‌های پیشگیری از بارداری و همچنین راه‌های پیشگیری از سکس ناایمن داشته باشید. سکس محافظت نشده باعث انتقال انواع بیماری‌های مقاربتی مثل ایدز، کلامیدیا، سیفیلیس و حتی زیگیل تناسلی میشه. استفاده از کاندوم ریسک انتقال این بیماری‌ها رو به درصد قابل توجهی کاهش میده. سوال بعدی و احتمال دیگه‌ای که وجود داره اینه که آیا امکان داره که آلت تناسلی مردانه توی واژن قرار نگیره؟ باید بگم که این اتفاق بسیار نادر هستش، چرا که طول واژن خانوم ها بین 7 تا 10 تا 12 سانتی متر و توی بعضی از نژادها معمولا سیاه‌پوست ها ممکنه به 17 سانتی متر 15 سانتی متر هم برسه. پس خیلی نادر هستش. باید اینو بدونید که واژن در طول رابطه جنسی، در طول زایمان در واقع کشیده تر میشه. اما همونطور که گفتم به ندرت اتفاق میفته که آلت تناسلی مردانه توی واژن قرار نگیره. باید بدونید که اگر آلت تناسلی خیلی عمیق وارد واژن بشه، ممکنه که به دهانه رحم شما آسیب بزنه و با ضربه هایی که وارد میشه باعث درد میشه. اگر چنین چیزی رو تجربه کردید، بهتره که به همسرتون، به پارتنرتون، به شریک جنسیتون بگید که حالا یا پوزیشن رو عوض کنه یا با حرکات آهسته تری اون ضربات رو در واقع وارد کنه. در آخر باید بدونید که اولین رابطه جنسی برای هر فردی میتونه متفاوت باشه، اما یکی از مهمترین بخش‌های آمادگی برای رابطه جنسی، اولین رابطه جنسی، اینه که مطمئن بشید که از روش‌های جلوگیری از بارداری اطلاعات کافی دارید. پس بدون خرافات، بدون توجه به خرافات و افسانه‌هایی که از اولین رابطه جنسی وجود داره، سعی کنید که رابطه جنسی رو انجام بدید، زندگی مشترکتون رو با همسرتون شروع کنید و آقایون سعی کنید که با زور و فشار نخواهید که در اولین بار رابطه جنسی رو در واقع برقرار کنید.
ممنون که با من همراه هستید. لطفا اگر احساس میکنید که این ویدیو برای کسی میتونه مفید باشه، این رو براش به اشتراک بذارید. اگر در اینستاگرام ما رو فالو میکنید لطفا این کامنت بذارید و سیو کنید، و اگر در یوتیوب هستید لطفا سابسکرایب کنید. ممنونم.